بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. صلی الله علیک یا صاحب الاسر و الزمان و السلام علیک یا مولا یا ابا عبدالله الحسین. سلام عرض ادب و احترام دارم خدمت شما بینندگان همیشه همراه شبکه مقدس امام حسین علیه السلام، عزیزان که این وقت و ساعت رو اختصاص دادید به برنامه دربست تا بهشت، در خدمت سرور بزرگوارم حجت الاسلام و المسلمین روحانی روانشناسی یا روانشناس روحانی حاج آقا ذاکری هستیم که خدمتشون هم سلام میکنم. سلام علیکم. سلام علیکم. خیلی متشکرم. منم ممنونم از محبت شما. خدمت بینندگان عزیزمون هم سلام عرض میکنم. امیدوارم که انشاءالله این لحظاتی که ما در منزل اونها میهمان هستیم با خیال راحت از میهمان کم هزینه شون پذیرایی بکنن. راحتی از این جهت من میگم که زن و مردی که اگر بچه کوچیک دارن، اگر بودنشون در کنار یکدیگه خیلی لطمه نمیزنه به مسئله فرهنگ خانواده، سعی بکنن در کنار همدیگه باشن. واقعا اگر پرتقالی شیف میکنن، اگر سیبی قاچ میکنن، اگر هر برنامه‌ای دارن، سعی بکنن واقعا خیلی خودمونی از خودشون پذیرایی بکنن و مطمئن باشن که ما نمیبینیم. از اون طرف امیدوار هستیم که گوش دلشون را به ما بدن تا بتوانیم آنچه را که صلاح هست راحت تر به عنوان مسیج و پیام برای اونها برسونیم انشاءالله. سپاسگزارم. با ما همراه باشید در طول برنامه با ارسال پیام هاتون. همینطور سعی میکنیم در انتهای برنامه تماس ها رو باز کنیم که بتونید تماس بگیرید و صحبت های خودتون رو به برنامه برسونید. این شب ها در مورد ازدواج صحبت کردیم، در مورد خوشبختی صحبت کردیم، در مورد خوشبختی از نگاه امام صادق علیه السلام صحبت کردیم. میخوام وارد این زندگی بشیم. توی این زندگی واقعا عوامل خوشبختی چه چیزیه؟ یعنی اینکه خیلی ها خیلی خوب وارد زندگی میشن، با علاقه وارد زندگی میشن، اما بعد کم کم این تفاهم هایی که ابتدای ازدواج دنبالش میگشتن تبدیل میشه به تفاوت ها. اول ازدواج تفاهم رو پیدا میکردن، بعد کم کم این تفاوت هم هست، این تفاوت هم هست، و تفاوت ها اینقدر بولد میشه که اصلا فاصله پیدا میکنن. واقعا برای تضمین این خوشبختی چه باید کرد؟ ببینید، من معتقدم که خداوند در همه جا درس و الگو برای بشریت قرار داده، منتها ماها چشممون نمیبینه، گوشمون نمیشنوه. بله، حتی شرکت های اقتصادی ایوان همین کار را کردن. حالا اونچه را که خداوند یادمون داده، یا به عنوان مثال من میخوام عرض بکنم، همه ما وقتی که کچلوار میخریم، همه خانم ها وقتی که یک لباس جیبدار میخرن، حالا میخواد شلوار باشه، میخواد دامنی جیبدار باشه، هر چی باشه، کتی باشه، مانتوی باشه، همه اینها وقتی که میخرن، جزو اولیات کارشون این است که دستشون رو تو جیبشون میکنن. ناخودآگاه. حتی اگر این جیبای اخیرم که میدونید بسته شده با پستوزی شده که چیز نشه، که لوشن اندازه در کار، حتی اینم هی دست میکنه میبینه چرا تو جیبش نمیره. یا اینکه خانه‌ای که میخوان بخرن، اول وقتی قبل از قولنامه خانه رو میرن وارد میشن نگاش میکنن، اولین جایی که خانوما وارد میشن کلوزته، که کمد خونه باشه، و یا کابینت های آشپزخونه است. کابینت آشپزخونه به خاطر اینه که میخواد بدونه چقدر عمق داره و طبیعی هم هست. اما کمودا رو برای چی باز میکنه؟ برای چی باز میکنه؟ به نظر من یه حس کنجکاوی خداوند در انسان قرار داده، با اینکه میدونه این کتشلوار نوه، هیچی توش نیست، میدونه این کلوزت و این کمد خالیه و هیچی توش نیست، با این حال ناخودآگاه میره اینها رو میبینه. بعد از آنی که قرارداد رو بست، کتشلوار رو خرید، میاد توی خونه، جلو همسرش یا جلو کسی میپوشه، باز دست میکنه دنبال جیبش، با اینکه میدونه این جیب بسته است، با اینکه میدونه این جیب خالیه، با اینکه میدونه این لباس نو و هیچی توش نیست، با اینکه میدونه این کمد خالیه، هیچی توش نیست، بعد از اینکه از محضر میاد یکسره میره کمد رو باز میکنه. این میخواد کشف بکنه آنچرا که در اینجا هست. طبیعی هم هست، اینو خدا این در فطرت بشری قرارش داده.
شرکت های اقتصادی چیکار کردن؟ شرکت های اقتصادی اومدن در برابر هر محصولی یک بروشور درست کردن. شما یخچال می‌خری، بروشور داره. اگه بیشتر از یکی داشته باشی، یه دونه حداقل داره. با اینکه یخچال هیچ سوراخ سنبه‌ای نداره که بخوای یادش بگیری، کشفش بکنی. چیزی نداره دیگه، یه درجهش بیشتر از درجه که نداره یخچال‌ها. یخچال‌های عادی منظور منه. یه رادیو می‌خوای بخری، یه بروشور داره. یه قرص می‌خوای بری خری از داروخونه بخری، بابت هر چیزی یه بروشور توش هست. این بروشور این دستورالعمل. اگر ما هر انسانی الان از خودش سوال بکنه، هر زنی از شوهرش و هر شوهری از همسرش، واقعا ما از اونایی هستیم که وقتی که جنس رو میخریم کارتون رو پاره میکنیم، بروشور رو میندازیم دور، فیش رو بزنیم به برق، یا اینکه کارتون رو باز میکنیم، بروشور رو نگاه میکنیم، دستگاه رو به برق میزنیم؟ کدومش؟ قاعدتا اول مطالعه میکنیم. اگر ما از اونایی باشیم که اول مطالعه میکنیم، پس ما از این قانون طبیعی و قانون تجاری استفاده کردیم. زندگی رو چرا دربارش این کار رو نمی کنیم؟ زندگی یک کشفیاتی درش هست، شناخت زوایای خود مرد و خود زن. یک سری فرهنگ هایی باید درست بشه که غیر از شناخت زوایاست. شناخت زوایا اینه که من بدونم شما چی خوشت میاد، چه وقت وقت خوابته، چه وقت وقت بیداریته. یکی از زنهای عرب نوشتن ازش پرسیدن که خانمی دختری ازش پرسید که مادر چه کار بکنم که بتونم زندگیمو شیرین بکنم؟ گفت که بگرد خصوصیات شوهرت رو یاد بگیر. چه غذایی دوست داره؟ چه چیزی لبخند رو بر لباش جاری میکنه؟ چه چیزی طمع او را به دیدن تو بیشتر میکنه؟ چه وقت وقت استراحتشه؟ با چه چیزی خشمگین میشه؟ یه سری عوامل هست، اینا رو بگرد پیدا بکن. اگه اینا رو پیدا کردی، راحت میتونی برنامه تو تنظیم بکنی. یعنی اگر این که من مرد قبل از ازدواج فرض کنید بعد از نهار میخوابیدم، حالا این خانم بخواد بعد از نهار برای من فیلم بگذاره، از من توقع بکنه که بیاد با همدیگه فیلم ببینیم، من وقت خواب منه. برعکس خانم هم همینطوره. خانم مثلا بعد از فرض بکنید یک برنامه معینی، بعد از دوش گرفتن مثلا میخواد استراحت بکنه. من باب مثال اینا رو عرض میکنم. پس بگردیم پیداش بکنیم. یک. دو، یک سری چیزها گشتنی نیست، فرهنگی است که باید در خودمون ایجادش بکنیم. مثل بروشور خوندن. من خیال میکنم در خاورمیانه، انشالله تصور من دروغه، بی خوده، تصور بی جاییه، اما خیال میکنم توی خاورمیانه یک درصد خیلی بالایی بروشور رو نمیخونن. یک درصد خیلی بالایی تا دستگاه رو از کارتون در میاره، حالا اگر کارتون رو پاره نکنه، به چشم یه چیز زائد نگاه میکنه. مثلا خیلی از این مسئله تو خاورمیانه خیلی مطرحه، در حالی که در بیرون فرهنگی رو در انسان ایجاد میکنن که دنبال بروشور میگرده. اگه بروشور نباشه انگار چیزیش کمه، انگار کمه، اصلا نمیدونه چی کارش باید بکنه. ما بیایم بروشور زندگیمون رو باز بکنیم، ببینیم این بروشور چی نوشته. اولین چیزی که در این بروشور هست فرهنگ خوندن بروشوره. یعنی بروشور عکس نیست که ورقش بزنم بندازمش اون طرف، ببینم چی میگه. مثلا ممکنه این برقش 110 باشه. در کشورهای ما میارن یه سری چیزا مثل ریشتراش، برق 110 داره، 220 هم داره. حالا اگر دستگاهی که آمده این داشته میرفته برای اروپا یا برای آمریکا میرفته که برق 110، تصادفاً اومده اینجا، یا در تنظیم رو درجه 110 قرار گرفت، در تنظیمش بالاخره کارخونه است، یه دکمه داره دیگه، رو تنظیمش با ناخن معمولا جابجاش میکنن، این روی 110 باشه، من بزنمش توی 220 میسوزه. میرم به فروشنده میگم آقا این سوخت. میگه خب چرا زدش دودی؟ اینو اینجا نگاه میکردی، این بروشور رو نگاه میکردی. فرهنگ خوندن بروشور فرهنگ فهمیدنه، این همه جا نیست. باید ما خودمون رو ملزم بکنیم به این که این رو در خودمون به وجود بیاریم. فرهنگ فهمیدن. شما به یک کسی میگی نگاه نکن، چشاشو میبنده. بهش میگی گوش نکن، گوششو میبنده. اما بهش میگی نفهم، کجاشو ببنده که نتونه بفهمه؟ نداریم، نمیشه. از اون طرف بهش میگی بفهم،
اگر خودش عقل فرهنگ فهمیدن رو نداشته باشه میگه فهمیدن یعنی چی؟ چی هست اصلا؟ یه وقت به یکی از دوستانمون صحبت شد مسئله رفاقت را، گفت که رفاقت چیه؟ گفتم رفاقت، رفاقت خودش، خیلی رفاقت من چی تعریف بکنم؟ صداقته، آنچه را که دوست داری در حق دیگران، برای خود دوست داری در حق دیگرانم همون را دوست داشته باش. چند تا از این موازین. گفت من نمیفهمم اینه که داری میگی چی چیه. گفتم هیچ جای بحث دیگه نداریم. اگر شما متوجه نشی رفاقت یعنی چی، جای بحث دیگه ما نداریم. گفتن یه کسی سرشو دلا شده بود، سرشو تو جوب گذاشته بود، با دهن آب مینوشید. بهش گفتن اینجوری آب نخور، عقل از کلت میپره. گفت عقل چیه؟ گفتن پس بخور. تو بخور، بخور، مشکلی دیگه نداریم. فرهنگ فهمیدن یک فرهنگیه، یعنی باید در خودمون ایجادش بکنیم، باید به وجودش بیاریم. این فرهنگی است که همه افراد ندارنش. شما بیاید، من مثالاشو فقط میزنم. گلدون ما میخریم، میذاریمش تو خونه، ولش میکنیم میریم. خب خانم زحمت میکشه آبشو میده حد اکثر. خود این کار غلطه. ممکنه منم همین غلط و اشتباه انجام بدم ها. من اگر یه حرفی رو میزنم فوراً تو ذهنم میاد که خودم واقعا حرفی که دارم میزنم عمل کردم یا نه، چون یکی از بیننده های من نزدیکان منن، بالاخره نزدیکان منم میبینن، بعد اگر میبینن من عمل نکردم به من خورده میگیرن، میگن آقا چرا یه حرفی رو زدی که عمل نمیکنی، عالم بی عملی مثلا. یا اینکه حیوانی رو میخرن، گنجشکی رو میارن توی خانه، مرغ عشقی میارن توی خانه، خب بالاخره این موجود توقع داره شما حداقل دو تا بای بای براش بکنی، دو تا سلام بهش بکنی. این گل، گلدان، توقع داره شما بیای حداقل یه دستمالی رو برگاش بکشی یا بیای آبش بدی، اگر خشکه میبینی خشکه، کود میخواد، کود نمیخواد. خود این یه فرهنگه. ممکنه ما چند درصدشو داشته باشیم و چند درصد نداشته باشیم. نمیخوام بگم که همه اینو 100% دارن، اما نه، ممکنه 10% داشته باشن. بعد از فرهنگ فهمیدن میایم فرهنگای جدا جدا هست که اینها کمک میکنه برای فهمیدن. مثلا فرهنگ دیدن، خود دیدن یک فرهنگی که من چشام ببینه. میای توی خونه، غالبا شده خیلی خودمون تجربهش بکنیم میبینیم، میایم توی خانه، این خانم ورداشته پرده رو عوض کرده، منه که میام، میرم سراغ زندگیم، حرفامو میزنم، کارامو میکنم، میشینم نهارمو میخورم، هر برنامه‌ای اصلا متوجه نمیشم که این پرده عوض شده، تغییر رو نمیبینه. خب این عمدی نیست، این فرهنگه در اون وجود نداره. اما اگر به مجرد وارد شدن سریع بگه به پرده رو عوض کردی، خانم جای مبل رو عوض کردی، خانم های با سلیقه، خانم هایی که میتونن خوشبخت بشن و خوشبختی در زندگیشون ایجاد بکنن، از موجود در منزل تغییر دکور میدن، نه اینکه مرتب برن بخرن. چون مرد یا هر انسانی وقتی که پول درآور بشه، از اینکه این پول بیهوده میخواد هزینه بشه سختشه. لذا اون چرا که هست یه گلدونشون دیزاین میکنن، دیزاینشون عوض میکنن. مرده که میاد یا مهمون بعد از هفته میاد، پدر و مادر من، پدر و مادر همسرم میاد توی خونه، میگه اه فلان چی چیکار کردی، کجا گذاشتی، گلدونه چی شد، این عوض میکنه. یا اینکه فرض بکنید یه کسی برای من یه هدیه آورده، این هدیه رو من یک سره بدزمش توی کمد یا فوراً بدمش به یک کسی دیگه، اقلن اگرم میخوام بدم به کسی دیگه بذار نگاش بکنم، مطمئن بشم که به درد من نمیخوره، بعد بدمش به کسی دیگه، که بعدن اگر این که من صاحب اون هدیه که برام آورده بود ازم سوال بکنه، بهش بگم آره خیلی خوشگل بود، دیدمش، قشنگ بود، یا بگم کوتاه بود یا بلند بود. اگر اشکالی هم داره، چه اشکال داره که زنگ بزنم بگم که آقای فلانی، خانم فلانی، هدیه که برام محبت کردید، کاغذ خریدشو دارید من برم عوض بکنم، چون اندازش به من نمیخوره. این نشون میده که شما داری اهتمام میدی، اهمیت میدی به اون چه تغییری که حاصل شده. این با فرهنگ دیدن شروع میشه. حالا دیدن میتونه دیدن اشیاء باشه، میتونه دیدن افعال باشه، یعنی یا یک چیزی را جا به جا شده من ببینم، یا کرداری عوض شده من ببینم. یه وقت من رنگ موی همسرم رو میبینم عوض شده، یه وقت اخلاقش رو میبینم عوض شده، یه وقت لباسش رو نگاه میکنم، یه وقت آرایش رو نگاه میکنم. نتیجتاً
اون دیدنه مسئله است. یکی از مراحل همین دیدن اتاق خوابه. اتاق خواب مهمترین جایی است که چشمها باید نقش اول رو ایفا بکنه، بینی نقش دوم رو ایفا میکنه، زبان نقش سوم رو ایفا میکنه. فرهنگ بوییدن، فرهنگ لمس کردن، فرهنگ گفتن، اینا همش فرهنگ هاییست که باید دونه دونه دربارش صحبت بشه و روش کار بشه. یعنی اجازه بدن زن و شوهر، حالا میتونه تو اتاق پذیرایی هم باشه، اما بیشتر برای اونهایی که فرزنداشون دیگه به یک نتیجه رسیدن، هنوز اتاق خواب که از نعمتهای تمدنه و الا ما پدران ما در اثر اینکه امکانات نداشتن، خب همه 7-8-10 نفر در یک اتاق زندگی میکردن. اما امروزه با این فرهنگ هایی که ایجاد شده، با این امکاناتی که ایجاد شده، با استقلالیت هایی که در زندگی هست، میتونن زن و شوهر یک اتاق مستقلی داشته باشن. وقتی که این وارد اتاق مستقل شدن، اولا قفل بکنن، اولا اینو فرهنگش بکنن، اتاق باید قفل بشه. چرا؟ چون یه وقت بچه من ناخواسته یه کاری داره، برای احساس امنیت یه چیزی میخواد، میاد در واز میکنه. من چرا توقع داشته باشم اون با ادب باشه؟ اول خودم با ادب باشم، خودم در اتاق رو قفل بکنم که بچه من خیال نکنه قفل کردن یعنی بودن اشیایی پشت قفل. نه، این همیشه من در اتاق تا میام قفل میکنم. میگن دست پشت سر. کسی که وارد خونه میشه اگه در رو واز بذاره بهش میگن دست پشت سر نداری، یعنی در رو ببند. توی اتاق خواب وقتی که من میام باید قفل بکنم. بعد دقت بکنم، واقعا تو چشم همسرم نگاه بکنم، این چشم الان چی میخواد به من بگه. باور بکنید پیام‌های خیلی زیادی در چشم هست، حتی در وقت خواب. من اینو دقت کردم، شما هم دقت بکنید، در کتابام خیلی اومده، رو اینترنت خیلی اومده. زن میخوابه چشاشم میبنده، مردم میخوابه چشاشو میبنده. بعد از لحظاتی ناخودآگاه هر یکی از اینا گاهی وقت شده در یک زمان هر دو ناخودآگاه چشاشو واز میکنه ببینه طرفش خوابه یا بیدار. ناخودآگاه چش تو چش میشه، چش تو چش میشه. خب این چش یه چیزی برای گفتن میخواد داشته باشه. حالا یا میخواد اظهار محبت ببینه، یا میخواد زبان شما رو به فعالیت ببینه، هر چرا که میخواد. این چشم پیامی دارد. توی مجلس نشستیم، تو مهمانی رفتیم، یک حرفی رو که میخوام بزنم، من اگر با همسرم رفته باشم باید ببینم همسر من از این برخوردهای منم اگر یک ملاحظه ای داره با چشمش به من میفهمونه. منم همینطور اگر ملاحظه ای دارم، اگر حرفی بخوام بزنم با چشمم بهش میفهمونم. پس این خود فرهنگی به نام فرهنگ نگاه کردن. این فرهنگ نگاه کردن اگر انسان فرهنگشو داشته باشه، اعماق وجود زن را و اعماق وجود مرد رو میتونه ببینه. بله، خیلی چیزها میتونه ببینه و خیلی مسیجها را، SMS ها را میتونه دریافت بکنه. این یه مسئله است. مسئله دوم فرهنگ بوییدنه. واقعا اگر اینکه یک خانمی یا یک آقایی یا اتاقی خوشبو شده بفهممش که این خوشبو شده، بدبو هم شده بفهممش که این بدبو شده. اگه ما این فرهنگ رو داشته باشیم، ما در استشمام بوی گاز یا بوی دود این فرهنگ رو داریم، ولی در این که استشمام بوی عطر بکنیم، با این که خود ما خریدیم اشکال نداره، عطر رو من خریدم، اما وقتی که اومدم میبینم این خانم این عطر رو گذاشته به عنوان بخور توی خانه یا خودش این عطر استفاده کرده، بگم به به این کدومشه، کدوم یکی از عطرات، اونیه که من برات خریدم یا اونیه که بابات، مثلا حالا عبارتهای مختلف. پس فرهنگ بوییدن بعضی موقع کارهای ما وارونه است. مثلا میریم توی خونه، به جای اینکه دنبال حسنا بگردیم، میگیم بوی زباله نمیاد، بوی زباله هر رو اعلام میکنیم. خب اگه بوی زباله میاد و اعلام میکنی، تا میری تو خونه بوی عطر هم بگو بوی عطر میاد، بوی غذای خوشمزه، چه ادویه‌ای. خانم باور بکنید یه چیزایی هیچ لطمه‌ای به هیچ کجا نمیزنه. اگر اینکه مرد از خانمش سوال بکنه تا وارد میشه یا در خونه بوده، میاد میگه خانم چه ادویه‌ای مصرف کردی، خیلی مطبوعه.
یقین بدانید آنچرا که به ما میگه تو مغز ما نمیمونه، چون جزء اختصاصهای ما نیست. اصلا برای من شاید مهم نباشه، جزء اختصاصهای ما نیست، اما برای زن مهمه که بدانه شوهرش اهمیت میده به اون چرا که این داره انجام میده. یک مشکلی رو توی خانواده ها پیش میاد و جزء اون چیزهایی که آدم در موردش رو درواسی میکنه و بعضی موقعا بغرنج میشه توی زندگی، همین موضوع بوه. نقطه مقابلش هم لازمه گفته بشه نسبت به بدبویی. بعضی موقع ها یه نفری عجلکم الله دهنش بو میده یا بدنش عرقش بو میده، این آقا نسبت به اون محبت داره، اما این یا خانوم، متقابلا فرق نمیکنه هر دو. این باعث میشه تا مثلا به قول شما شب چشم تو چشم میشن از این نفس فرار کنه، چون این نفس بله. ناخودآگاه بو میده بله. این میتونه مربوط به یه دندون خراب باشه، میتونه بله. مربوط به مثلا یک نفخ معده باشه قابل درمان یا در مورد بدن. درصد بالایی از اینا قابل درمانه، درصد بالایی از اینا قابل درمانه. اگه نگیم 100%، 99% بله. قابل درمانه. بله قطعا قابل. خیلی هاشو انسان خودش ممکنه متوجه نباشه. بوی دهان از چیزایی است که خود انسان متوجهش نمیشه. طرف مقابل هم مزه دهان متوجه میشه. آخ طرف مقابل گاهی بهش میگه مثلا، حالا عبارتای زشت رو نمیخوام به کار ببرم، اما مثلا چرا دهنت بو میده؟ یا اینکه مثلا بیاد از این اسپری های نعنایی مثلا خانم بخره، مرده که میاد جلوش از اینا بزنه به ریشش مثلا، به این معنا داره بهش میگه که دهن شما بو میده. خب اگه روش نمیشه راهکار چیه که باید این اونقدر رو برطرف کنه؟ اونقدر باید بین زن و ما و مرد باز باشه، موانعی نباشه که بتونن با همدیگه حرف بزنن. در روایت داره هنگامی که زن با شوهرش تنها قرار میگیره، تخلع عنها درع الحیا. حیا یک سپره، یه چیز خیلی خوبیه، مثل یک در مستحکمیه برای یک دژ. اما وقتی که زن و شوهر با هم قرار گرفتن، خوب این تعارف ها را بگذارن کنار، با هم دیگه کاملا بدون مانع زندگی بکنن. این خجالته. نه چه اشکالی داره بهش بگه عزیزم میخواید وقت بگیرم، فلان دکتر خوبه، واسه ببین مثلا. بالاخره باید به یک طریقی بهش بفهمونه. این طریقه مهمه، یعنی که آدم بره صاف تو چشم همسرش نگاه بکنه بگه تو دهنت بو میده، خب زشته، اصلا آسیب زننده است. سردی میاره، مزاج سرد میشه، حتی اگر نیت عبادت هم داشته باشن اصلا از نیتشون از کار میفته. پس بنابراین فرهنگ بوییدن یکی از مهمترین فرهنگ هایی است که بین زن و شوهر باید باشه، از جهت عطر گذاشتن، از جهت از بین بردن اون چرا که سبب این بو میشه. یعنی ممکنه مثلا مرد نرسیده موی زیر بغلشو مثلا نزده، من باب مثال نظافت نکرده. خب این نظافت نکرده، اولا چرا باید هر وقت من میخوام نظافت بکنم اول برم با همسرم روبرو بشم؟ خب اول برم نظافت بکنم بعد با همسرم روبرو بشم. اینا یه چیزاییست. یا گاهی وقتا مردا پاشون بو میده، جورابشون بو میده، یا به اقتضای شغلشون، شغل بوداری شاید داشته باشن. یه مقدارش به اقتضای شغله، اما بیشترش یه نوع تغییراتیست در هورمون‌های. نه اقتضای خود شغل میگم، ممکنه یه کسی مثلا دباغ باشه، یه کسی نداره. اما یه کاری داره که نیستن. بودار باشه. یه درصد بالایی از جامعه اونجور نیست. جامعه بیرویه. اینا غدده، نه غدد مترشح هست. بله. این غدد مترشحه در بدن ترشح میکنه. من علاجش هم بگم. بله. اینهایی که عرقشون بوی بد میده یا اینهایی که پاشون بوی بد میده، پا را با آب شلغم بشورن. همه خونه ها شلغم درست میکنن، یه مقداری از آبشو بخورن، یه مقداریش هم بگذارن که اون کسی که دستش یا پاش یا زیر بغلش بو میده با این تمیز بکنن. چند بار که با این تمیز بکنن به طور کلی غدد کارش عوض میشه. این یکی. دو، خود عطر استفاده کردن. خود این میدونید عطر استفاده کردن یک فرهنگیه. ممکنه من گوینده هم این فرهنگو به این درصد بالایی نداشته باشم، اما بالاخره یه مطلبی است که باید درست بشه. بله. فرهنگ بیان، ان من البیان لحکمه، روایت داره گاهی حرف حکمته. منظور خود حرف نیست ها، نحوه حرف بیانه. نمیگه ان من الموضوع لحکمه، نمیگه ان من الکلمه لحکمه، میگه ان من البیان. نحوه بیان چگونه است؟ خدا رحمت کنه مرحوم راشد را و مرحوم فلسفی را، این دوتا در زمان، در یک زمان
دو تا سخنران مهم بودن. آقای راشد خدا رحمتشون بکنه هر دوشون رو، گفتن که شما بهتر صحبت میکنید یا آقای فلسفی؟ گفت من حرفای خوب میزنم و آقای فلسفی خوب حرف میزنم. ای بابا البته این به معنای این نیست که حالا در سید مرتضی و سید رضی هم همین حرف هست که مثلا یکی از اینها خیلی با اسب رشید و لباس شیک و اینها حرکت میکرده، دومی خیلی متواضع بوده، علاق قد کوتاهی داشته، لباساش خیلی زاهدانه بوده. اومدن به این گفتن که برادر شما منعکس کننده اسلام، یا شما اومدن به اون گفتن. هر دوی اینها منعکس کننده است، یعنی یکی ابهت و جذبه اسلام رو نشون میده، دومی زهد و تقوا و ورع اسلام رو نشون میده. پس اما یه نکته خیلی جالب اینه که همه جای دنیا حرف خوب زدن برتری داره، اما توی بحث همسران و زناشویی واقعا خوب حرف زدنه که برتری داره. باور کنید خوب حرف زدن همه جا برتری داره، خوب حرف زدن همیشه همه جا برتری داره. و به نظر منم اسلام هم همینو گفته، میگه حرف قشنگ رو قشنگ بیانش بکن. بله، روایت داره از امام هشتم، ظاهرا از امام صادق هم روایت داره که لو عرف الناس محاسن کلامنا لتبعونا. حالا شما بیاید حرف پیغمبر یه جوری بد بیانش بکنید، چه اهمیتی برای نتیجهش میشه؟ داعش. پس اگر ما اومدیم حرف پیغمبر رو زیباتر مطرح، یعنی نه که زیباتر، زیبا مطرحش کردیم، مقدمه براش چیدیم، زل مقدمه براش چیدیم، اومدیم اینو زیبا عنوانش کردیم، واقعا در افراد اثر میکنه. و لذا پیغمبر اکرم در مورد زن و شوهر فرمودن قول الرجل لزوجته انی احبکی لا یخرج من قلبها ابدا. این که مرد به همسرش بگه دوست دارم، این حرف از دل خانم بیرون نمیره. خمیر میام برنامه یه حرفیو که این چند شب خیلی زدیم بازم بزنیم. آقایون، خانم ها دوست دارن که از شما بشنون که دوستشون دارید. این رو به زبان بگید، نیاز نیست به عناوین مختلف نشون بدید، گفتنش بهترین حالت برای خانم ها. بریم یه میان برنامه کوتاه برگردیم. لطف میکنن اتاق فرمان تلفن رو زیرنویس کنن، مردم بتونن با ما تماس بگیرن، سوالاتشون رو بپرسن. در این حال از همه بینندگان عزیز درخواست میکنم حتما قبل از تماس صدای گیرندشون رو ببندن و فقط از طریق تلفن با ما در ارتباط باشن. میفرمودید استفاده میکردیم از فرهنگ گفتنم دو قسمت داره. یک قسمت فرهنگ مطلقه، فرهنگ گفتنه که شارع مقدس اونو نخواسته. بله. مطلق چیه؟ مطلق اینه که بگه خانم این چه عطر بدیه مصرف کردی؟ این چه پیرنیه میپوشی؟ گاهی وقتا میشه آدم یادش میره پیرنه رو خودش خریده، به زنه میگه چقدر بد سلیقه‌ای، چرا این پیرنه شما پوشیدی؟ میگه خب اینو خودت برای من خریدی، من خریدم، من که اینقدر بد سلیقه نیستم. این اصل گفتن ملاک نیست، خوب گفتن، خوبی ها را گفتن، زیبایی ها را به رخ کشیدن. چگونه گفتن؟ چگونه گفتن مدخلیت داره در خوبی ها. یعنی ما حق نداریم دل شریک زندگیمون را، مرد باشه یا زن، بیازاریم. حق نداریم. ما وظیفه داریم در مقابل که حق نداریم، ما وظیفه داریم خوبی ها را به همسرمون بگیم. خوبی تو با همه جای دنیا فرق میکنی. من هر چی زن دیدم تو از همه قشنگ داری. حالا طرف یه عطری زده که مرد بدش میاد یا بالعکس، باید راهشو پیدا بکنم. یکی از بهترین راهاش این نیست که به جای اینکه به بد بپردازه به خوبه بپردازه، بگه نگه این عطر بده، بگه اون عطر دیروزیه خوشبوتر بود، اون بیشتر من اون لباس دیروزیه واقعا بیشتر بهت میومد ها، به خصوص اگر که بهش بگه که نمیدونم دیشب من خیلی سرحالتر بودم با اون عطری که مصرف کردی ها. نه خدا گفت این... دیگه اینه نمیزن. بله. همش اونو میزن. بله. پس بنابراین یه بنده خدایی میگفتش که ما روز با این قاعده، حالا اینم مهمه، این ظریفه، نکته یکی بعد رو یادتون، میگفت ما روز اول رفتیم خانوممون یه قرمه سبزی درست کرد، جوگیرم بودیم، گفتیم چه قرمه سبزی خوبی تو درست کردی.
گفت دیگه همش هر روز ما قرمه سبزی داریم. گفتم خب ایراد از خودت، فقط از یه قرمه سبزی تعریف کردی. خب ایشون هم اون چیزی که شما تعریف کردی رو دنبال میکنه. نه میتونه چیزی بگه که بعد استمرار میتونه بگه عجب قرمه سبزی خوشمزه، یقین دارم که اگر فسنجون درست بکنی اونم خیلی قشنگ انجامش میده. به این میگن هنر بیان. یا یقین دارم خورشت قیمه باده، مثلا حالا هر خورشتی رو که دوست داشته باشید خواسته هاتون رو بیان کنید، اما به یک جوری بیان بکنید. اولا حالت آمرانه نباشه، چون آمرانه نمیدونم بعضیا ممکنه دوست داشته باشن، اما حالت آمرانه مقداری طرف مقابل احساس میکنه که داره به من دستور میده. بله. اما حالت خواهش چه اشکالی داره؟ خدا به ما یاد میده وقتی که میخوای با من سخن بگی گردن کج بکن، حالت عبد ذلیل بگیه در مقابل خدا. همین حالت رو، نه عبد ذلیلش، اما حالت این که من برای خواستنم زبونم رو یخت چرب نرمش بکنم، یخت قربون صدقه برم. ما در روایاتمونم داریم که شکر و حمد سپاس خدا رو قبل از طلب حاجت بیار، صلوات رو قبل از طلب حاجت بیار، اینا یه آدابه. پس منم وقتی که میخوام از یک بنده‌ای مثل خودم یه حاجتی بخوام، باید بهش بگم خیلی این کار خوبی بود، این خیلی قشنگ بود، خیلی من خوشم اومد، من حتما توی دفتر خاطراتم اینو مینویسم، اگر دفتر خاطراتی داشته باشیم. چون بعضی وقت دفتر خاطراتم نداریم که بنویسیم. به هر حال میخوام بگم خود زبان، فرهنگ این که یک چیزی را بیان بکنه و فرهنگ زیبا بیان کردن. بله. گاهی وقتا هست که روش نمیشه بگه، یا صلاح رو در این میدونه که با یک نوشته ای فورا یک کاغذ یادداشت ورداره بنویستش بذاره روی بالشت، خودش هم دیرتر بیاد توی اتاق. خب اون خانم وقتی که میاد میبینه یه ورقه ای هست، اون ورقه رو میخونه، که اگر شما نمیخوای صریحاً بگی، اما گاهی وقتا مثلا میخوای اون عبارتم بذاری، یه دونه بوسم بالاش بذار، که در نتیجه به یک بهانه یه گل بکش، مهم نیست، مهم اینه که به یک بهانه ای به طرف مقابل بفهمونی که من به تو علاقمند هستم. به نظر من این خیلی مهمه. خیلی راههای زیادی هست برای این کار. یه تلفن بگیریم ادامه بدیم. بیننده عزیزی که صدای بنده رو میشنوید، سلام علیکم. الو سلام، خسته نباشید. سپاسگزارم، بفرمایید. خواستم اول از برنامه خوبتون تشکر کنم، بعدم سوالی داشتم خدمتتون. خواهش می‌کنم بفرمایید. می‌خواستم بگم که یه راهکارایی رو در اختیار ما قرار بدید که بتونیم راحت حرف دلمون رو به همسرمون بزنیم، یعنی که یا خود همسرمون طرف مقابل رو خیلی راحت بتونه بگه که مثلا دوست دارم، یا اینکه من از همسرم خجالت نکشم، خیلی راحت بتونم باهاش حرف بزنم. بسیار عالی، ممنون شم کمکمون کنید. ممنونم از تماستون، پاسختون رو دریافت کنید از طریق گیرنده. خدا نگهدار. این یه موضوعیه ها، یعنی این که طرف واقعا همسرش رو دوست داره اما نمیتونه عشق ورزی کنه، نمیتونه این رو ابراز کنه، اصلا خجالت میکشه. الان نمیدونم چرا باید خجالت بکشه، ولی خب خجالت میکشه. یه مقداری از خجالت ها طبیعیه، به خاطر اینکه حیا تو چشمه. میگن که آدم نابینا حیا کمتر میکنه، چون نمیبینه که چیزی را حرفشو میزنه. یه مقداریش طبیعیه، یه مقداریش هم ترس از این که نکنه طرف مقابل من از حرف من درست برداشت نکنه. بله. اولا باید ما اینو قبول بکنیم که زن و شوهر مانند لباس زیر و لباس رو هستند. بله. مانند تعبیر قرآنی در تفاسیر هم داره، مانند دوشک و لحاف هستند. این به معنای مکمله، نه به معنای اینکه دوشک اوله یا لحاف اوله، کدوم پایینه یا کدوم بالا. با هم چون شما پتو هم که پهن بکنی زیر خودت میشه حکم دوشک پیدا میکنه. مکملن، یعنی ساتر دومی است اما کاشف از خودشه. دوشک یا پتو یا لحاف ساتر هست اما کاشف هم هست، در درونش کاشفه، در برونش ساتره. زن و مرد اگر اینو باور بکنن که باید یک موجودی باشن درو، روی انسان و پشت انسان، روی سکه و پشت سکه، هر سکه ای هر اسکناسی این مسئله رو داره، اگر این باور رو درست بکنن از حرف همدیگه ناراحت نمیشن. اگر احساس میکنه شاید مثلا این خجالت میکشه، میتونه پیغام صوتی براش شوهرش بذاره، روی اس ام اس صوتی بفرسته، مسیج صوتی بفرسته، میتونه نوشتاریش بکنه،
میتونه تو گوشش یواشکی تو گوشش بگه چشاش هم ببنده. مثلا مهم اینه که جاش رو، شرایطش رو و امکاناتش رو در نظر بگیره. تشخیص بده که این بهترین مثلا طرف فکر کنید مثلا الان وسط یه شغل پرتنش هم داشته باشه، داره مثلا هرس فکر کنید مثلا منبری باشه، آقا روی منبر داره صحبت میکنه، خانمش تماس بگیره که من زنگ زدم بهت بگم دوستت دارم، خب مثلا یا داره عمامشو میپیچه، وقت نداره، منبرش هم وقت تنگه، داره عمامه رو میپیچه، میاد بهش میگه که نه نمیشه نمیشه، یه بوس بده به من. خب این طبیعیه، مطمئنن واکنش میگیره. پس واقعا شناخت بستر مناسب برای ابراز علاقه زمان و مهمه. مکان، زمان و مکان خیلی مدخلیت داره در این جریان، البته میشه هم ایجادش کرد. بله، حتی در خانم هم همینطوره. فرض کن خانم حالا داره یه کار سخت خانه رو داره انجام میده، این آقا حالا مثلا دلش اینجوری شده که مثلا یه حرف قشنگی هم بشنوه، مثلا میخوام بگم. پس شرایط زمان و مکان مدخلیت داره، ولی باید این تبدیل به فرهنگ بشه. یعنی باید زن بداند با گفتن این واقعیت به لحن خوب کمال به زندگی خودش میبخشه. مرد هم از چیزایی که باید در بگیم فرهنگ شنیدنه، که باید مرد هم فرهنگ شنیدن داشته باشه. یعنی واقعا اگر یک مطلبی رو بهش گفتن گوش بده، نه اینکه خانم‌ها این اشکالو میگیرن، میگه اصلا شما تو به حرف من گوش نمیدی. خیلی خیلی مواردم راست میگن ها، یعنی مرد فکرش همه جا هست الا خانومش. ممکنه هست بگید آقا گرفتاری‌ها اینقدر زیاده که میرسه به این مطالب، همه اینا هم درسته، اما در نتیجه اگر اینکه من میخوام گوش بدم و این قسمت بلندگوی تلفنم رو در یک جای کثیف قرارش بدم که آشغال بگیره، نمیتونم گوش بدم، پس از تلفن نمیتونم استفاده بکنم. همسر من، مثال ها برای نزدیک شدن به ذهنه، همسر من پاره جگر منه، اگه این پاره جگر من نتونم این جگر، میدونید آب زیاد باید بخوره براش، بله. اگه من آب زیاد نخورم، جگر منه، جگر کسی دیگه که نیست، آب نمیخوام زیاد بخورم، خب کبد ملتهب میشه، مشکل پیدا میکنه. خب این جگر خواسته، لازمه این جگر این است که اون چرا که تصفیه کنندش هست، اون چرا که حافظش هست، حفاظت کنندشه، بهش بگه. زن و مرد هم همینن. یکی از مهمترین چیزهایی که حفظ میکنه طرفین را گفتن و شنیدنه، فرهنگ شنیدن. کتابهایی از در این زمینه واقعا میتونن بخونن، سرچ بکنن روی اینترنت، فرهنگ گوش دادن، حتی اسم کتابه فرهنگ گوش دادن. گوش بدیم ببینیم چی میخواد بگه. خیلی وقتا ما عجله میکنیم، میگه من فهمیدم چی میخوای بگی فهمیدم، خب صبر کن، ولو فهمیدی بذار حرفشو تموم کنه، بذار اونطوری که اون میخواد بگه. در نتیجه اینا هر چقدر ما بریم جلو میتونیم به عنوان رمز موفقیتش استفاده بکنیم، اما اگر نریم جلو به همون اندازه موفقیت های ما کم میشه. بسیار خوب، ممنونم، پاسخ زیبایی بود. بیننده دیگری رو روی خط داریم. سلام علیکم. سلام علیکم، ببخشید یه سوال میخواستم از حاج آقا بپرسم. بله خواهش میکنم، بفرمایید. میخواستم بدونم چشم و گوش چه نقشی در خوشبختی میتونه داشته باشه؟ چه نقشی شما متوجه شدید؟ چشم و گوش، بله. بسیار خوب، سپاسگزارم از تماستون. ممنون از شما، خدا. خواهش میکنم. همین بحثی رو که ما الان داشتیم و اون این است که اگر چشم من نفوذ در چشم خانومم نکنه، چشم یک دریچه است. خود سیستم چشم، سیاهی و سفیدی چشم، دوربین های مختلفی درش هست. شما ببینید هر انسانی اگر مستقیم نگاه بکنه تا نزدیک گوشش را میبینه. این رو خداوند قرار داده برای اینکه بدانی ای بشر ابعاد مختلف قضیه را بررسی بکن. بعد یکی از کارهایی که میکنه این چشم به حکم پیام رسانه، اگر بد تعبیرش بکنیم میشه تیر، تیری که به قلب بخوره از کجا میخوره؟ هیچ تیری به قلب انسان نمیخوره، این تیریست که از چشم آمده، یعنی یک نگاه تیز بوده که در قلب من اثر گذاشته. این نگاه تیز میتونه حلال باشه، میتونه حرام باشه. یک صدای تند بوده، این صدای تند میتونه از محبوب باشه، میتونه از دشمن باشه، میتونه صدای گلوله باشه، میتونه صدای بمب باشه، میتونه صدای بوسه باشه، حتی بوسه صداش. پس چشم و گوش دو تا از اهرم‌های بسیار بسیار مهم برای خوشبختی هست.
واقعا وقتی که مرد در عمق قلب زن میخواد داخل بشه، باید از طریق چشمش داخل بشه. خانم ها از طریق چشم در ورود به قلبشون بیشتر باز میشه تا از طریق شنیدن. شنیدن هم زیاد اثر میکنه قول الرجل، پیغمبر اکرم فرمودن. ولی خود چشم وقتی که انسان نگاه میکنه قشنگ ارتباط برقرار میکنه با قلب طرف مقابلش. اینا که برمیدارن عدسه میذارن، نمیدونم چیزهای مختلف میذارن برای چشمشون که زیباتر بشه، برای چی این کارو میکنه؟ برای که دلش میخواد این شوهر زیبایی رو بیشتر ببینه. چشم میتونه دل رو ببره. بله، میتونه نفوذ مستقیم در قلب بکنه. تمام اونهایی که عاشق میشن مگر از کجا عاشق میشن؟ اولش از چشم. اولش چشمه. پس چشم میتونه نقش خیلی مفیدی رو داشته باشه و مهم. و گوش ایضا، گوش همین که قول الرجل لزوجته، مرد به همسرش بگه دوست دارم، این از راه گوشه، از راه چشم تنها نیست. پس در نتیجه میتونن هر یکی از اینها میتواند که در قلب طرف مقابل نفوذ بکنه و میتوانه خوشبختی یا بدبختی رو به ارمغان بیاره. بسیار عالی، بسیار عالی. تماس داریم یا ادامه بدیم صحبتمون رو؟ تماس داریم؟ خوب است کنیم. بیننده بزرگ عبوری که صدای بنده رو میشنوید، سلام علیکم. قطع شد. این صدایی که مردم میشنوید، ما توی استودیوی کربلا هستیم و خب صدای معزنه حرمه. از بابت زیادی این صدا عذرخواهی میکنم، شرایطیه که بالاخره این صدا وجود داره. بسیار عالی. بحث فرهنگ گفتن، فرهنگ شنیدن، میکروفونتون رفت زیر لباستون. فرهنگ گفتن، فرهنگ شنیدن یکی از مهمترین های ایجاد تفاهم و خوشبختی در زندگی. دیگه از تفاهم ها یا از اون ویژگی هایی که باعث خوشبختی میشه، از این ویژگی ها فرهنگ فکر کردنه. اجازه میدید تماس رو بگیریم؟ اتاق فرمان لطف میکنید وصل کنید. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم و رحمت الله. بفرمایید. ممنونم. ببخشید من یه سوالی داشتم، می‌خواستم ببینم که من دوست ندارم زنم این بر اون بر بره، باید چی کار کنم؟ حتی جایی مذهبی هم که میده، من دوست ندارم این بر اون بر بره. بسیار عالی، در این رابطه هم صحبت میکنیم. سپاسگزارم از تماستون برادر اصفهانی. خواهش میکنم، پیروز باشید. میگن که من دوست ندارم خانمم این بر اون بر بره، حتی جای مذهبی. این دوست نداشتن ابعاد مختلفی داره. گاهی من عقده‌ای شدم که دوست ندارم خانومم این طرف اون طرف بره. گاهی خانومم داره. جاهایی میره که لطمه میزنه به اعتبارش. گاهی جاهایی میره لطمه میزنه به اعتبار من. فرض بکنید یه جایی رفته که خانومای با حجاب نمیرن، این لطمه به اعتبار خودش زده. یک جایی میره که خانم های محترم نمیرن، مثلا در یک جایی در محل همه خانم منو میشناسن، اونجا دو نفر دارن کشتی میگیرن، رفتن به اونجا حرام نیست، اما زن آخوند محل بیاد وای بسه کشتی توی محل رو نگاه بکنه، لطمه به اعتبار من میزنه. زشته. پس اعتبار خودش اصل رفتن بیرون، اعتبار خودش، اعتبار مرد. ثانیاً یه مقداری اگرم من دوست ندارم زنم این طرف اون طرف بره، خودم اونو ببرمش این طرف اون طرف. یعنی رفتن بیرون یکی از چیزهایی است که دل طرف رو باز میکنه. بله. حالا اگر این که این دل میخواد باز بشه، حوصله‌اش هم این خانم سر رفته، چه اشکالی داره که من خودم ورش دارم ببرمش بیرون، ببرمش گردش، ببرمش سفر؟ یعنی وقتی که شما به یک کسی میگی این غذا برات بده، غذای مشابه و قشنگشو باید براش بگذاری تا بهش بگی اینو نخور، اینو بخور. اما این نمیشه که شما مرتب بیه بهش بگی نخور. عرض کردم بیرون رفتن یه وقت بیهوده است، یه وقت بیهوده نیست. این اگر بیرون نره میپکه تو خونه. صبح پا میشه آقا میره سر کار تا آخر شب، آخر شب هم میخواد بره تفریح با دوستانش، میره یه برنامه فوتبال هم میذاره، مثلا هفته یه ساعت دو ساعت، یا مثلا روزی یه ساعت دو ساعت، بعد یه خوابی و نهایتا خسته کوفته میره خونه میخوابه،
وقتی میخواد بخوابه خانومش خواب، وقتی هم میخواد بیدار بشه میشه مسافر خونه، خونه میشه مسافر خونه. بعد میگه که مثلا من دلم نمیخواد خانومم از خونه بره بیرون. اینا خلاف اخلاقه. بله. اینا خلاف اخلاقه. باید مرد اون وقت وقتش رو یک جوری تقسیم بندی بکنه، وقتش رو یک جوری تقسیم بندی بکنه که بتونه در کنار همسرش خانوادهش باشه. اگر سفر میره، اگر یه مدتی نیست، اگر بیشتر روز خارج از منزله، یک جوری با همسر و فرزندانش باشه که حقیقتاً بچه ها این مرد غریبه نبیننش. آخه این خانم میخواد حالا برای شوهر خودش هم میخواد خودنمایی بکنه، زیباسازی بکنه. اگر قرار بشه فقط مرد ساعت 11 بیاد، 12 بیاد، بچه ها میخوان بخوابن، یوها میبینن این آقا اومد، مامان در همون لحظه رفت لباسشو عوض کرد، لباس فرض بکنید نیمه عریان پوشید مثلا، حالا اونایی که جایز هست در خانواده ها. این تو فکر میفته چرا اینجوریه، چی شده؟ اگه مثلا لباس خود از صبح تا حالا چرا لباس عوض نکرده؟ یعنی ببینید تحریک اصلا میشه، اصلا روحی نشاط از خونه اینجوری میره. احسن تو. پس ما باید کاری بکنیم، زندگی مثل یک خودکار نیست که تو جیبم بگذارمش. زندگی مانند یک ورقی است که باید بخوانمش، درش بنویسم، ابعاد مختلفش رو استفاده بکنم، بعدم که میخوام تو جیبم بذارم تاش بکنم تو جیبم بذارم. پس بنابراین اینجور نیست که فقط یک قسمتی از قضیه رو من نگاه بکنم. بله. و رد بشم. خیلی باید در موردش بیشتر دقت کرد. پس فرهنگ فکر کردنم یکی از چیزهایی است که بله روایات ما داریم. تفکر و ساعت فکر کردن، خود خدا به ما یاد میده که فکر زیاد بکنید درباره هر کاری و هر چیزی. یعنی میخواید عبادت بکنید، فکر بکنید واقعا کدوم یکی از این عبادت ها بیشتر پیش خدا ارزش داره. میخواید کاری بکنید، ببینید کدوم یکی از این کارها، فکر بکنید کدوم یکی از این کارها بیشتر اثر مثبت میگذاره. میخواید حتی اگر میخواید دشمن خودتون رو باهاش برخورد بکنید، فکر بکنید چه برخوردی با دشمن انجام بدم که من برنده جریان باشم. بله. زندگی هم همینه، باید فکر بکنیم که کدوم قسمت از وجودی همسرم، حالا همسر مرد یا همسر زن، کدوم قسمت وجودی او بیشتر قابل بیانه. مثلا فرض بکنید حالا اگر باب مثال، حالا یک اشکالی در صورتش هست، من بیام بگم لپات خیلی خوشگله، خب این میدونه لپاش خوشگل نی، یه چیزی رو بیام بگم که هست، یا اگر چشمش یه اشکالی داره میگم تابلو، خیلی تابلو نه، خب اومده چاپلوسی بکنه دیگه. قدیم میگفتن، البته این حرفا مال قدیمی هست دیگه، امروزه که نمیگن، میگفتن که پسری که میرفت برای خواستگاری یا میرفت خانومشو ببینه، بهش توصیه میکردن همیشه حرفای بزرگ بزن، بالا بشین، این توصیه های اینجوری بهش میگفتن. وقتی این وقتی که رفت اونجا، خب خیلی بلد نبود، باش که حرف زدن میگفت شطور، گاو، حرفای گنده میزد. یا اینکه میخواست بشینه میرم متکا رو چیز میکرد، رو متکا میشست. اون جور نیست، یعنی زندگی فهمیدنیه، بیان کردنی نیست. ما نمیتونیم ذره ذره های زندگی رو بگیم. بله. ولی خود انسان میتونه درک بکنه. بعد خانم ها با خانم ها اختلاف دارن از جهت مذاق، برخورد، گفتار، زندگی. آقایون هم اختلاف دارن، یعنی اینجور نیست نسخه ای که بابام به مادرم میگفت این حرف رو، معلوم نیست که همون حرف دیگه، چون اگه من همون حرف رو بزنم خانمم میگه از بابات یاد گرفتی، حرف بابات رو نزن برای من، حرف دل خودت برای من در بیار، چیز جدید بگو. پس بنابراین باید ما در زندگی فکر بکنیم تا از فکر تراوش هایی در مغز ما بیاد و اون تراوش ها رو بتونیم جامعه عمل بهش بپوشونیم. و الا اگر اینکه من حرف بیهوده بزنم برای اینکه حرف زده باشم، همینجوری الکی زندگی نکنیم، با فکر زندگی کنیم. خیلی مهمه این، خیلی مهمه. یکی از مصادیق فکر کردن همینه دیگه، آدم پاشه بره مثلا بیرون بخواد تنها غذا بخوره، اگه فکر کنه اون غذا از گلوش پایین اصلا کوفتش میشه. یا اینکه فکر نکرده، حالا میخواد برای خانومش هم خیلی بخواد تمجید بکنه، میگه دیروز که رفتیم خونه داداشت، انصافا داداشت کرواتش قشنگ بود، زحمت کشیدی، خیلی لطف کردی. این خودشو تعریف بکن، داداششو به چه درد میخوره، خواهرش به چه، خودشو تعریف بکن، ویژگی های درون خودشو، حتی در بچهش بگو اشکال نداره، اما در خودش اولویت داره.
اگه بگی بچت خوشگله میشه بهش گفت منظورم اینه که خودت خوشگلی، اما خب بهش بگو خودت خوشگلی، چرا این پیچ و خم میزنی؟ اگه هم روت نمیشه بگو بچهش به مامانش رفته خوشگله، یک تماس بگیر. در حال اجازه ندیم که بچه همسایه این حرفو به ما بزنه. ایداد بیداد. بسیار عالی. بیننده عزیزی که پشت تلفن صدای بنده رو میشنوید، سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم السلام، بفرمایید. بخشید یه سوال داشتم. می‌خواستم ببینم مقدار ثوابی که به زن و مرد میدن چند اندازه است، چه جوری فرق میکنه؟ یعنی چی؟ مقدار ثوابی که یعنی ثوابی که به زن و مرد میدن چه جوری؟ مثلا در تفاوت متوجه منظورتون شدم، سپاسگزارم. خیلی ممنون. مثل مثلا ارث و دیه و اینا؟ نه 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 نه، تفاوت ثواب رو میخوان بگن. یعنی اینکه دو رکعت نمازی که مرد میخونه چقدر ثواب بهش میدن، دو رکعت نمازی که زن میخونه چقدر ثواب بهش میدن، یا یک کار خیری که مرد انجام میده یک کار خیری که زن انجام میده، آیا اینا متفاوته یا نه؟ متفاوت هست و متفاوت نیست. از این جهت متفاوت است که اگر خانم صدقه ای را از تو زندگی داد به فقیر، اینجا اگر این مال خودشه ثوابش خیلی بیشتره. بله. اگر مال شوهره با اجازه شوهره باز ثوابش خیلی زیاده، فرقی نمیکنه دیگه، خود شوهره با دست خودش بده یا این همسر از مال شوهر بده اگر رضایت شوهر داره. بله. اما اگر رضایت شوهر نداره، نقل میکنن حسن بصری که معروف بود در زمان امام صادق به عنوان یک انسان خیلی فرهیخته و خیلی زاهد و اینها، یه وقت حضرت صادق ظاهرا دنبالش بودن یا تصادفا پشت سرش مسیر رو میرفتن، دیدن این وایساد دم نانوایی 5 تا دونه نون کش رفت. عجیب. بله. خیلی معروف بود به زهد و به تدین و اینها. اون تا تدینش از غیر از مکتب اهل بیت گرفته شده بود. حضرت دیدن این 5 تا نون کش رفت و بعد رفت جلوتر، این 5 تا نون رو به 5 تا فقیر داد. حضرت آمدن بهش فرمودن که حسن بصری توی؟ گفت بله. حضرت فرمودن من همچی چیزی از تو دیدم. تو گفت شنود احساس کرد که حضرت شخصیتی هستن. گفت که جعفر ابن محمدی شما؟ گفت بله. گفت من تعجب میکنم، شما که میگن امام مسلمین هستی چطور نمیدونی؟ من 5 تا دونه نون دزدیدم، یه گناه کردم، به 5 تا فقیر دادم، 10 برابر ثوابه، یه دونه از این 9 تا کم بکنی 9 تاش مال منه. تجزیهش خوب بوده. حضرت فرمودن که خب اشتباه میکنی، چون تو صدق این ثواب این صدقه رو میدن به اون نونواه، گناه دزدیدنم گردن تو، تو چیزی گیرت نیومده، تازه دینت هم به نونواه هست. پس این مسئله هست که اگر خانم کار ثوابی رو که انجام میده، فرض بکنید نمازش رو طولانی میکنه، اگر این طولانی کردن نماز که خیلی هم خوبه در نماز فردی، در حالت انفرادی مستحبه که انسان نمازش طولانی تر بکنه. بله. اما اگر من وابسته به یک زندگیم، یعنی شوهر من الان منتظر منه که منو ورداره ببره مثلا فرض بکنید حالا رستوران یا هر کجا، سر وقتم قرار گذاشتیم، حالا من نمازمو طولانی بکنم، این جایزه؟ مسلمه. من این مثال زدم، شما خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل. پس اگر اینکه مرد منتظرشه، اگر اینکه بچه زندگی یک کسی منتظرشه، ما حتی در روزه داریم، در افطار روزه ماه مبارک رمضان مستحب نمازتون رو بخونید بعد افطار بکنید. ولی یه سفره پهن شده، سفره پهن شده، جمعیت هم منتظرن اینا. حالا الله اکبر با سجده طولانی، این خوب نیست، این صحیح نیست، دیگران منتظرن. پس در اعمال خیرم همینه. حالا سوال ممکنه اینجا بیاد که خیلی مطرح میشه، این سوال میگن که خب آقا این آقا رفته کار میکنه، درآمدش مال خودشه یا مال ما هم هست، آیا میتونه به خواهرش و مادر خودش از پول خودش ببخشه در حالی که ما شریک زندگی او هستیم؟ این سوال خیلی مطرح میشه، به خصوص بیرون. اگر خانمی شاغر نباشه، کار نکنه، اگر خانمی کار نکنه، شوهر کار میکنه، روزی هم 1000 دلار، 100 دلار، 1 دلار، هر چی درآمد داره، این درآمد مال شوهره یا مال زنم هست؟ قطعا درآمد مال شوهره، ولی نفقه این زن و بچه گردن این شوهره. نفقه متناسب با درآمد شوهر متغیر یا ثابت؟ ممکنه متغیر باشه، ممکنه ثابت باشه. من اگر میخوام بدم، این لطمه میزنه به همسر من یا لطمه نمیزنه؟ این حکم شرعیش. اخلاق شرعی چی میگه؟ اخلاق شرعی میگه اگر شما
قوم خیش همسرت را قوم خیش خودت بدانی و قوم خیش خودت را قوم خیش همسرت بدانی که اگر یک دلار اونجا دادی یک دلار هم این طرف بدی چه اشکالی داره؟ تو بخوای کار خیر بکنی؟ یک دلار به قوم خیش خودت بده؟ یک دلار به قوم خیش خانومت بده چه اشکال داره؟ چرا همش رو اون دنده میفتی که سبب ناراحتی این طرف بشه؟ این خانم اگر بره کار بکنه آیا لطمه به زندگی شما میزنه یا نه؟ آرامش زندگی شما کم میشه، چون این زندگی در داخل باید یک کسی روش زحمت میکشیده، کسی نیست روی این آرامش زحمت بکشه. حالا که کسی نیست رفته سر کار، پس لطمه میخوره آرامش زندگی شما. خب حالا این خانم لطف کرده، محبت کرده، سختی موندن تو خونه را، موندن تو خونه کار آسونی نیست ها، سختی موندن تو خونه را تحمل کرده برای اینکه تو راحت وقتی که میای خونه رو بهشت ببینی. بله. خب وقتی که این مالیات نداره، این زن شریک زندگی شما نیست. بعضی وقتا ما مردا بی انصافی میکنیم، تنها میخوریم، این خوب نیست. در روایت داره بهترین شما نزد خداوند اون کسیه که خیرش به دیگران برسه. من خودم البته نمیخوام ریا بکنم، اما خودم دوست دارم اینجور حالا عمل بکنم نکنم این دیگه خدا میدونه و گواهی خانواده های ما اینه که واقعا اگه یه پول ناقافلی گیرم اومد، فرض کنید من حقوق ماهیانم 100 دلاره، اگه واقعا از یک جایی پول ناقافلی گیرم اومد، خوبه که اینو با زن و بچه‌م بخورم، یعنی خوبه اینو برم یه جعبه شیرینی بخرم برای زن و بچه‌م ببرم، یا برم تو خونه بگم خانم من امروز اینقدر اضافی گیرم اومده، بیا اینقدرش مال شما. البته از اون طرفم خانمان خیلی طمع نداشته باشن، گاهی وقتا مرد عاقل به زنش نمیگه من چقدر دارم. جاها دیگه رفتید؟ رفتم در جای حساس. مرد سالاری و نه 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 نمیخوام نه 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 ببینید ببینید اولا به خاطر این که ابعاد زندگی نوندراور، حالا میخواد مرد باشه یا میخواد زن باشه، ابعاد مختلفی داره. اگر همسر من از اونایی باشه که تا به فهم پول دارم فورا منو میبره بیرون خرید بکنم، نباید بهش بگم همه یا دارایی رو نابود بکنه، یه وقت نه، زن من همسر من همسر داناییه، با همدیگه همکاری میکنیم جمع بکنیم یک خونه بخریم، یک زمین بخریم. یه همسری ممکنه آدم خونه دار بکنه، یه همسری هم ممکنه آدم خونه دار رو بی خونه بکنه. پس این بستگی داره، بستگی داره که این همسری که من دارم میخوام باهاش مشورت بکنم، همسری که من دارم میخوام باهاش اون چرا که نعمت هایی که خدا به من داده با او تقسیم بکنم. اگر همسر عاقلی باشه یقینا بهتر اینه که من با او تقسیم بکنم، حداقلش اینه که خیلی پنهان نکنم، حداقلش خیلی پنهان نکنم. آقا من یه نکته رو الان اشاره کردی، بحث اخلاق اسلام، این نکته ایه که دلم میخواد در موردش یه مسئله رو مطرح بکنم. اینکه بعضی ها دوست دارن متشرع باشن، رو بند شرع حرکت بکنن. یه مثال میزنم براتون، یه مثال دردآور. یه بنده خدایی رو که به مادرش ظلم کرده بود، اذیت کرده بود مادرش رو، بهش گفتن که فلانی مادرت از دستت راضی نیست. در جواب گفته بود که مادر که بر آدم ولایت نداره. گفتن وای بر تو، یعنی میخواد شرعی زندگی کنه. پدر بر من اگر رضایت شرع نفهمیده، شرع نفهمیده. اینو میخوام بگم واقعا بعضیا میخوان شرعی زندگی کنن، واقعا نمیشه شرعی زندگی کرد. اگه آدم بخواد شرعی زندگی کنه که نمیشه زندگی. نه نه اینو نفر بود اینجوری نه منظورم بحث زیر پا گذاشتن شرع نیست، یعنی بحث از ماست کشیدن، یعنی شرع از اخلاق دور نیست، شرع دروی یک سکه است با اخلاق. مثال همون چند شب پیش شما رو میخوام بزنم در مورد بحث شرعی خانم ها. خانم میتونه بچه‌شو شیر نده، شرعیه دیگه. میتونه توی خونه دست به سیاه و سفید نزنه، میتونه آشپزی نکنه، شرعیه. ولی مردم شرعیه که بره زن بگیره. این مدل چه مدل شرعی زندگی کردنه؟ از اونجا اون حقو بده به مرد که بره زن بگیره. پس بنابراین اخلاق و شرع، اخلاق و شرع دو روی یک سکه است. بله. ببینید من نسبت به خدا یادمون داده، خدا یادمون داده، برگهای درخت رو شما نگاه بکنید، هر درختی اقلا 20 رنگ برگش رنگ داره، اقلن بیست و تغییر هم میکنه. نگاه کنید این برگی که 6 ماه قبل در آمده رنگش پر رنگ تر شده،
یه روز بعدش رنگش کمتر شده، رنگش کمتر کمتر، برگی که امروز در آمده سبز بسیار فاقع آن لونها میشه، بسیار شاداب و زیبا میشه. این میخواد به ما بفهمونه که اونی که یک روز قبل از تو اومده یک احترامی باید براش قائل بشی، یه حرمتی باید براش قائل بشی. اگر اون سبز موند شما تونستی شکوفا بشی، اگر اون سبز نموند تو نمیتونی، اگر اون خشک شده بود شما نمیتونی از این ساقه ها و از این ریشه ها آب بنوشی. پس ما هممون مربوط به همدیگه هستیم در خلقت و هر یکی از ما نقش مهمی داره در استمرار وجود دیگری. یعنی اگر پدر و مادر من نبودن، من کجا بودم؟ چه کسی منو به وجود آورد؟ چه کسی به من تربیت یاد داد؟ چه کسی به من راه رفتن یاد داد؟ آقا تربیتم نه، زحمتم نه، با من بازی کرد که من راه برم؟ بله. راه رفتن رو که به من یاد داده، این ارزشی نداره؟ این پاداشی نداره؟ حرف زدن را، همین که مادر یا پدر هی میاد به بابا میگه بگو بابا، بگو بابا، این خود را حرف زدن را، بگو یا علی، بگو یا علی، یا علی کن، این بهش میگه یا علی بکن، این داره یادش میده، این ارزش نداره؟ حالا این فردا من بزرگ شدم، به هر علتی پولدار شدم، بزرگ شدم، یکی از عزیزان ما البته به شوخی میگه به مادرش، میگه مادر تو چقدر مگه به من شیر دادی؟ من یه تن شیر برات میارم. خب اون شیره جانشو داده، شما شیره گاو رو میخوای بیاری، خیلی فرق میکنه. اینجور نیست که من بتونم جبران بکنم محبتهای مادر را، حتی محبت همسر. یعنی خیال نکنیم همیشه باید مافوق باشه، میتونه بغل دست منم باشه، سمت راست من، سمت چپ من، میتونن اینها نقش داشته باشن در استقامت من. همش این نیست که اونی که بالا دست من بوده یا قبل از من به دنیا اومده، نه، اینی که بغل دست منه، همسر من، حتی فرزند من. فرزند من همین که بغل دست من را میره مواظب من نیفتم، پس من نباید خیال بکنم من در دنیا تنها هستم، من ضمن یک مجموعه حرکت میکنم و این مجموعه من مسئولیت دارم، دیگرانم مسئولیت دارن. فقط آیا من باید مسئولیت دیگران رو به رخشون بکشم؟ میفرمان نه، شارع مقدس به ما گفته شما مسئولیت داری خودت رو بسازی. اگر هر یکی از ما خودش رو ساخت، جامعه گلستان میشه. یه موضوع رو باز کردید تاج آقا که شاید عمیق‌ترین و دیرینه‌ترین مشکل همیشگی زندگی زناشوییه و اون هم جریان مثلا عروس و مادر شوهر و نمیدونم داماد و مادر و اختلافات و حساسیت هایی که از اون مطمئنن بینندگان اون هم الان دنیایی از این سوالات رو دارن. واقعیت اینها فقط این که هر یکی از اینها یک بعدی داره، یک حدودی داره. یعنی ببینید همون جوری که لباس، هر لباسی مال هر کجا نیست، لباس شب با لباس روز فرق میکنه، لباس مجلس با لباس، حتی الان امروزه لباس عقد با عروسی فرق میکنه. یعنی میخوام بگم، نمیخوام بگم برن دنبال لباسهای مختلف، میخوام بگم شرایط مختلفه. اگر این که فرض بکنید من در مجلس عروسی میرم، باید یک لباس شاد بپوشم، بله، یک عطر شاد بزنم. آخه بله، تو مجلس عروسی شما برمیدارید عطرش عبدالعظیمی برمیداری میذاری، عطرهی که 100 کیلوش دو قرم بیشتر نمیارزه، این مال عروسی بود، عطرش چیز بزنی، خوشبو بزنی، نه عطر فرض بکنی حالا عطر کعبه، خیلی خوش رو میدن عطرهای سیاه میارن، عطر کعبه است. خب این عطر کعبه مال عروسی نیست، این عطر کعبه مال حرمی، بارگاهی، یه جای مقدسی، معنویتی، مناسبت داره. پس افراد هم همینطورن، یعنی هر کسی برای خودش یک حدودی خداوند براش گذاشته. این حدودها را اگر ما محترم بشماریم، یقینا زندگی مشیریم میشه. همسر من اگه به برادر من احترام بگذاره، برادر من اگه به همسر من احترام بگذاره، اینها من احساس میکنم که شخصیت پیدا کردم. چرا؟ چون این دو طرف منن، طرف همسریت من و فرزندان من، طرف برادر و مادر و پدران من. خب اینا دوتا دو کفهی هستن که من شاخصش هستم، کارگردانه. به مجردی که این دو کفه بازی بکنن، من مجبورم میل پیدا بکنم این طرف و اون طرف. پس اینا هم باید کمکم بکنن که یک جوری کار بکنن سبب از بین رفتن من نشن. توی ترازو یک هو شما یک سنگ 5 کیلو بذار اینجا، هیچی نگذار، فورا میخوره زمین، تق میکنه، صدا میکنه. اما اگر اینکه یک گرم یک گرم رفتی پایین، اگر یک جوری درستش کردی که لقمه به اون طرف نزنه. یکی از مشکلاتی خیلی از خانواده ها پیدا میکنن
این است که مادر بعد از عروسی از عروس بدش میاد، چون احساس میکنه جای او رو میگه پسر منو خورده. صاف میگه پسر منو خورده. خب خانم، اولا اگر پسر شما خوردنی نبود چرا رفتی برش زنگ گرفتی؟ تشخیص دادی پسرت خوردنیه که رفتی برش دهان خورندگی رو وردی. پسر شما بالغه که تشخیص دادی باید یک کسی در کنارش بگذاری. این شاخه درختی که میاد بالا، اگر این که شاخه نازک باشه یک چوبی بغلش میگذارن که این شاخه رو صاف ببره بالا. این کنترل کننده میتونه باشه، میتونه راهنما باشه، کنترل کننده نباشه. اگه صف ببندیش کنترل کننده است، اگه یه مقدار طبیعی بگذاریش میشه راهنما. زن، این عروس شما که اومده، ای خانمی که شما فوراً حساس میشی، خب این عروس باید رضایت پسر شما رو درست بکنه. برای اینکه رضایت پسر شما رو درست بکنه باید پسر شما رو خورده باشه. این بایده. تازه کی گفته که این خورده؟ برعکس، این داره به شما شاداب تحویلش میده. این جوون شما که محل نمیداد به موی سرش، این خانم داره موی سر اینو مرتب میکنه. این جوونی که محل نمیداد، غالب جوونهای ما قبل از ازدواجشون اتاقشون کاملا ریخته و ریخته است، دختر و پسر. بعد از ازدواج ببینید زندگی مرتب شد. چرا مرتب شد؟ یه کسی اومد مرتبش داره میکنه، یادم میده مرتب بودن را. خب پس نباید من مادر یا من پدر ناراحت بشم بگم پسر من از من گرفته. پسر من از من نگرفته، پسر من رو با بسته بندی داره تحویلم میده، شیک داره تحویلم میده، جا افتاده داره تحویلم میده. پسر من رو روغن زیادیشو گرفته، خودشو داره صاف و قشنگ به من تحویل میده. بس بنابراین کرد بگید بچه منو جمع و جور کرد، جمع و جور کرد. لذا روایت داره، روایت داره حضرت صادق احترام میگذاشتن برای دامادشون، خیلی احترام میگذاشتن، میفرمودن چون این دین دختر من را نگه میداره. بسیار این خیلی مهمه. بسیار عالی. شاید هم این فرمایش حضرت امیر وصیتشون به ما حسن مجتبی که هر آنچه بر خود میپسندی اینش رو برای دیگران هم همون رو بپسند، احبه به نفسه که ما تحب لاخیک، و مخالفشون چیزی که برای خودت هم نمیپسندی. بدونیم این عروسی که اومده توی خونه ما مانند خواهر منه که رفته توی خونه دیگه. بله. چقدر انتظار کاملا داریم خواهر ما تکریم بشه توی اون خونه. کاملا به همون اندازه دختری که اومده توی خونمون رو تکریم بکنیم. در این حال که بدونیم که قبل از اینکه هر همسری وارد یک زندگی بشه پدر و مادری وجود داشته که این رو بزرگشن، قرار نیست وقتی ازدواج میکنه از اون پدر و مادر بکنه. به عروس ها اینو باید بگیم که عروس خانم، این مادری که اومده شما را پسندیده برای این پسر، این پاداشش این نیست که شما با این مادر درگیر بشی. مواظب باش. بسیار زیباست. مواظب باش، یعنی لازم نیست حالا جلو و مادرش قربون صدقه بچه بری اینقدر که خلاصه بچه پسر میل به شما پیدا بکنه جلو مادرش که مادر ناراحت بشه. نه، گاهی هم با مادر مشورت بکن، بگو مامان، اصلا تعبیر مامان بهش بگو، بگو مامان مثلا فلانی چه رنگی رو دوست داره، من میخوام روز تولدش میخوام یه پیرهن براش بخرم، به نظر شما چه رنگی براش بخرم؟ مامان وقت دارید با همدیگه بریم یه چیزی برای مثلا محمود میخوام بخرم؟ من بابا مثال میخوام. بله، بگم. پس در نتیجه این مادر رو هووی زندگیت خیال نکن، تلاش نکن این پسر رو از مادر جدا بکنی یا از پدر جدا بکنی. اون ساقه‌ای که بی وقت از اصلش جدا بشه زود میمیره، و اون ساقه‌ای که کمک بکنه برای از دست برای زود جدا شدن مطمئن باشه که خودش هم یه روزی کنارش میگذارن. بسیار عالی، سپاسگزارم. متاسفانه فرصتمون رو به اتمامه. از بینندگان عزیزمون درخواست میکنم که از طریق واتساپی که تقدیمتون شده مربوط به آقا و راهکار ارتباطی که براتون هست استفاده بکنید، سوالاتتون رو ارسال بکنید، و در موارد ضروری از آقا اگر لازم مشاوره دریافت بکنید، نه در غیرش. در این هم تذکر من بدم، شماره واتساب من واتساب منه، ربطی به شبکه نداره، یعنی من همیشه تو شبکه نیستم. یعنی اگر با شبکه کار دارید به وسیله واتساب من ارتباط بگیرید. یعنی اگر مثلا خواستم پول واریز کنم برای شبکه به خودمون خبر بدم. بله، به خود شبکه خبر بدم. بله، یقینا. سپاسگزارم از لطف شما. ممنونم آقا، خیلی استفاده کردید. خواهش می‌کنم. امیدوارم که به همین اندازه‌ای که گام برمی‌دارید برای همراهی جوان‌ها توی زندگیشون، خداوند اجر و پاداش به شما بده که
میده. ممنونم از شما. انشاءالله. و ممنونم از شما بینندگان خوبمون که با ما همراهی کردید. سوالاتتون رو برای ما ارسال بکنید و یک بزرگواری دیگه هم بکنید. در شبکه امام حسین عموماً در این موضوعات برنامه تقدیمتون نمیشه، چون رسالت شبکه امام حسین علیه السلام بیشتر پرداختن به مسائل اعتقادی. خیلی خوشحال میشیم که صراحتا نظر خودتون رو در این رابطه برای ما ارسال بکنید. این نظرات شما میتونه مؤثر باشه در استمرار این چنین برنامه هایی و یا عدم استمرارش. ما رو حتما از نظرات خودتون آگاه بکنید. متشکرم از همراهیتون و همطور مجدداً از شما تشکر میکنم. تا فرصتی دیگر، یا علی مدد، خدا نگهدار. ممنونتونم آقا.